لیوان دستته؟ آره، لیوان خودم آوردم تا حامی محیط زیست باشم. بابا نکشیمو با فرهنگ. هرچی، یه نفر باید به فکر زمین باشه دیگه. من نگاه میخوام دنیا رو با لیوانم نجات بدم. ای پسر بی خیال، حتی یه ذره هم خیلی میتونه باشه. واقعا یه دونه لیوان چیکار میتونه بکنه؟ وزارت دفاع. دانشمندان، چه اتفاقی داره میفته؟ زمین آقای رئیس جمهور، زمین در حد اکثر آلودگی قرار داره. سالهای سال قطع درخت‌ها، پلاستیک‌ها، مواد دور ریختنی خدای من خیلی زیادن. زمین در من منفجر بشه. خدای من، ما محکوم به فناییم. صبر کنید، داره ثبات پیدا میکنه. یه اتفاقی تو ایران افتاده. با پلیس فتا تماس بگیرید. الان وصلتون میکنم به پلیس فتا. قهوه‌تون حاضر قربان؟ خب من توی لیوان خودم میخورم. خب قهوه‌تون چطور بود؟ ای نجات دنده بشری. چیشو؟ تو مرد جوان، برای رفتار شجاعانه امروزت ما واقعا به تو مدیونیم. تو همه بشریت رو نجات دادی. تاریخ همیشه به یاد خواهد داشت که در این زمانه تاریک تنها نور امید از طرف تو بود. من این لوح افتخار رو به دلیل رفتار شجاعانه امروز تو به تقدیم میکنم.